با درود به شما بینندگان تلویزیون کماله، هر جا که هستید شاد و سرحال و سربلند و موفق و معید باشید. ما در این برنامه که ادامه برنامه گفتگو با مهرداد مهرپور محمدی عزیز از کارشناسان کشاورزی و فعال سیاسی که در خارج کشور هستند، برنامه قبلیمون رو با این تیتر آغاز کردیم که در رابطه با دریاچه ارومیه و عواقب و عوارضی که سر این دریاچه میاد و مشکلاتی که رژیم جمهوری اسلامی و سیستمش در رابطه با خوش شدن و وضعیت شرایط ناهنجاری که برای دریاچه رضایی پیش اومده، در این رابطه صحبت‌های خوب و مبسوطی داشتیم که امیدواریم مورد پسند شما قرار گرفته باشه. و همونطور که در اون برنامه قول داده بودیم که برنامه دوم ما رو در کنار رفیق مهرداد مهرپور محمدی ادامه بدیم در رابطه با جنگل‌ها و مراتع، مسئله‌ای که در محیط زیست ایران اهمیت برجسته و مهمی رو داره. من به شما مهرداد گرامی خوش آمد میگم، خوشحالم که در این برنامه هم در کنار ما هستید برای اطلاعات بیشتری در رابطه با مسائلی که در رابطه با کشاورزی و تحقیقاتی که شما در این زمینه ها داشتید. متشکرم که دعوت برنامه تلویزیون کماله رو قبول کردید. خواهش میکنم. من هم به شما اردشیر عزیز و بینندگان خوب و گرامی تلویزیون کماله سلام میکنم و خوشحالم که تلویزیون کماله در میان برنامه های متنوعی که داره یک جایگاه مناسبی را هم برای پرداختن به مسائل زیست محیطی و کشاورزی ایران در نظر گرفته. متشکرم. باز هم تشکر میکنم که دعوت ما رو قبول کردید. من اگه اجازه بدید سوال اولم رو در این رابطه اینجوری آغاز کنم که بر صورت ما در رابطه با مسائل زیست محیطی صحبت کردیم، در رابطه با دریاچه ها و مسائلی که در اون رابطه بود صحبتایی داشتیم. امروز میخوایم بیشتر فوکوس و تمرکزمون رو بذاریم رو جنگل ها و مراتع. شما فکر میکنید در این رابطه چه اطلاعاتی لازمه ما به بینندگان تلویزیون ما بدیم؟ در این رابطه شما خلاصه صحبتی رو با بینندگان ما داشته باشید. این بحث خیلی گسترده هست، بحث جنگل ها و مراتع. هر کدوم از این موضوعات به تنهایی خیلی وسیع هست. در این حال ما در این برنامه که با هم پیش میبریم، من سعی میکنم که یک توضیحاتی بدم و بر این موضوع، بر این مبنا موضوع رو جلو ببریم که به هر صورت جنگل ها و مراتع جزء سرمایه های ملی هر سرزمینی هستند و متعلق به همه افراد و نسل های مختلف و اون فواید و اهمیت و ارزشی که دارند رو اشاره داشته باشیم و ببینیم که الان در کشور چه وضعیتی حاکم هست و چه شرایطی پیش آمده برای این جنگل ها و مراتع ما و چرا این شرایط پیش آمده رو ما با هم دیگه یک بررسی کوتاهی داشته باشیم. من میخوام اشاره داشته باشیم که اول در اون رابطه صحبتی بکنیم که چه قسمت های کشور ایران تحت پوشش جنگل هست و بخصوص مثلا شمال ایران و بخش غربی ایران و بیشتر تشکیل درخت ها و به اصطلاح درخت هایی که در این جنگل ها هست در این صحبتی داشته باشیم و بگیم که چه تأثیری بر محیط زیست، هوا و اکوی وضعیت جامعه هم تأثیرش رو داره. در این رابطه هم یه صحبتی داشته باشیم. به طور کلی در ایران جنگل ها به لحاظ البته مدیریتی این رو به دو بخش تقسیم کردن که جنگل ها یکی در منطقه شمال قرار میگیره و یکی هم در منطقه خارج از شمال که سایر نواحی کشور رو پوشش میده. همونطور که شما اشاره کردید به هر صورت منطقه غرب کشور سلسله کوههای زاگرس خیلی ارزشمند هست و جنگل های خوبی درش وجود داره. شاید بهتر باشه که الان که صحبت میکنیم در مورد بعضی از اینها اون
فعل گذشته رو به کار ببریم، چون که در طول این 30 و خورده سالی که جمهوری اسلامی حکومت میکنه بر کشور، بخش زیادی از این منابع آسیب های خیلی شدیدی دیده و جنگل ها به طور کلی کارکرد های زیادی دارند، همونطور که شما هم اشاره کردید، از نظر اینکه جذب میکنن آلودگی هایی که وجود داره، آلودگی های مثل گرد و غبار و آلودگی های صوتی رو هم همچنین کاهش میدن و در لطافت هوا مؤثر هستند، از فرسایش خاک جلوگیری میکنند، از سوی باعث میشن که آب ذخیره بشه و سفره های آب زیرزمینی تقویت بشن و در مقابل این کارکردهای مختلفی که به لحاظ اکولوژیکی هست، تاثیراتی که از نقطه نظر محیط زیست میذاره، اون بحث به دست آوردن چوب و استحصال چوب هم هست که نظر بر این هست که به خصوص در کشور ما، با توجه به اینکه ما یه بخشای زیادی از کشورمون بیش از 40% شرایط مناسبی از نظر پوشش گیاهی نداره و بیابان هست و کویر هست، این ارزش نداره که ما بیایم و این جنگل ها رو فدا بکنیم، از بین ببریم، به خاطر اینکه یک ارزش حقیرانه ای داشته باشه در بود چوب و برداشت چوب. بلکه کارشناسانی که در این بخش ها فعال هستند پیشنهاد کردن که برای اینکه اون روند نابودی جنگل ها کاهش پیدا بکنه و فرصتی فراهم بشه که جنگل ها بلکه بتونن، حالا ما لااقل در این حد اینها رو حفظ بکنیم، چوب رو از خارج از کشور وارد بکنیم. یعنی همطور که شما اشاره کردید، میخوام به اونجا برگردم که برای یک سرزمین مثل ایران که در این شرایط آب و هوایی واقع شده و این سالهای پرتنش رو هم دیده در طول دوره حکومت جمهوری اسلامی، اون بحث بهره برداری از چوب در اولویت قرار نمیگیره. بله، شما فکر میکنید باید چه کار کرد و برای جلوگیری از این سوجویی ها و این مسائلی که این سیستم و این رژیم با تمام دم و دستگاه های امنیتیش، ارتشش، سپاه پاسدارانش، بسیجش در این رابطه چه کار باید کرد که جلوی این سوجویی ها رو باید گرفت؟ چطوری؟ با توجه به اینکه یه سری از این کارها در دست اونا قرار گرفته و با حاکمیتی که اونا دارن براشون مهم نیست این وضعیت و شرایط زندگی مردم، همونطور که در رابطه با دریاچه رضایی صحبت کردیم، جنگل ها همینطور. مثلا عملا میبینیم که در دوره های مختلف آتش سوزی هایی حتی به طور عمد در مناطق جنگلی صورت گرفته و یا برداشت های بی رویه و بریدن های بی رویه. در این رابطه باید چه کارهایی کرد و تحقیقات هایی که شده در این رابطه و کارشناسان چی میگن در این رابطه؟ همونطور که شما اون مورد اشاره کردید که به هر صورت این خرابی که به بار آمده وضعیت رو، البته من اگه شما موافق باشید اشاره بکنم که مثلا ما در چه وضعیتی بودیم در شرط پیش از انقلاب و به کجا رسیدیم و این رو توضیح بدیم. این رو توضیح بدیم خیلی خوب میشه. برابر آماری که سازمان خاربار و کشاورزی ملل متحد که اختصاراً فاو نامیده میشه در سال 56 اعلام کرده بود، سطح جنگل های ایران 21 میلیون هکتار بود. این سطح جنگل ها در طول این سالها به شدت، سالهایی که جمهوری اسلامی بر ایران حکومت کرده، به شدت کاهش پیدا کرده و به جایی رسیده که الان حدوداً 12 میلیون هکتار برآورد می‌کنند سطح موجود جنگل‌های ایران. این حالا کاهش
خیلی شدیدی، یه چیزی تقریبا شاید بشه گفت که در حدود نصف شده. و یه نکته اینجا ما داریم که این کاهش کمی هست به لحاظ اینکه شما میبینید که اون سطحی که ما داشتیم در کشور جنگل‌ها چقدر کاهش پیدا کرده، یکی هم که به لحاظ کیفیت هم بسیاری از آنچه که امروز باقی مانده حالت یک جنگل سرسبز و سرپا رو نداره، حالت نیمه مخروب و مخروبه رو پیدا کرده یا حفاظت شده مرتب. بله اینطور نیست، همونطور که شما مثلا میبینید از جمله در همین کشورهای اروپایی، کشورهایی که به جنگل‌ها اهمیت میدن، ضمن اینکه برداشت چوب رو به طریق صنعتی دارن، ولی جنگل‌ها رو میبینید که در عین حال از اون شادابی برخوردار هستن. شما وقتی که میرید در ایران در بسیاری از اون مناطق این رو نمیبینید. یعنی میخوام بگم که دو تا موضوع مطرح هست، هم کمی و هم کیفی. حالا در طول این سالها چه شرایطی اتفاق افتاده که به هر صورت حکومتی جمهوری اسلامی مثلا در اینجا بوده این کاهش بوده؟ کارشناسا برآورد کردن که دولت در سال یک چیزی حول و حوش 6 میلیون متر مکعب داره چوب برداشت میکنه از جنگل ها سالانه. بله، در صورتی که آمدن برآورد کردن که حد اکثر میزان مجاز برداشت باید 3.2 میلیون متر مکعب باشه، یعنی دولت آگاهانه دو برابر اون چیزی که منطقی هست و فنی و کارشناسی داره برداشت چوب رو انجام میده. بعد و توضیحشون چیه در این رابطه؟ ببینید یک مسئله بسیار مهم هست که من قبلا هم یک مقاله در این مورد نوشتم، اشاره کردم به این موضوع که به هر صورت جنگل ها از دیدگاه جمهوری اسلامی به علت داشتن دو تا ویژگی اهمیت دارن. یکیش که شما هم در جریان هستی که به خصوص در سالهای اول پس از انقلاب، پس از سال 57، یک تعدادی از حرکت‌هایی که مخالف رژیم جمهوری اسلامی بود در جنگل‌ها سازماندهی شد و در اونجا نبردهایی و جنگ‌های اتفاق افتاد. البته در غرب کشور ما این رو تا چند سال بعد هم دیدیم در مناطق کردستان و این نشون میداد که به هر صورت این پوشش جنگلی میتونه که برای نظام از نظام جمهوری اسلامی از بعد امنیتی یک عامل منفی به شمار بره، یعنی میتونه به مخالفینش این کمک رو بکنه که در اونجا برای خودشون پایگاهی داشته باشن و فعالیت های انجام بدن. یک نکته دیگه هم بحث منافع اقتصادی هست که از جنگل برای حکومت به دست میاد. بعضی وقتی ما میگیم حکومت، بخش هایی که مستقیما این فعالیت های اقتصادی رو انجام میدن در ساختار دولتی و عوامل و وابستگان به حکومت، چون به هر حال وقتی که اون حکومت در اونجا هست، همونطور که شما میبینید که برای مقابله با کوچکترین اعتراضاتی که مردم میکنن شدیدترین واکنش ها رو نشون میده و تعداد پرشماری نیرو میاره برای سرکوب مردم، مطمئنن اگر که این تمایل و اراده رو داشت میتونست که در این بخش هم در جهت نگاهداری و حفاظت از منابع طبیعی هم بیاد و اون اقدامات لازم رو انجام بده، بیاد و امکانات و منابع انسانی و منابع مالی رو تزریق بکنه، فراهم بکنه و اون نتیجه دلخواه رو به نفع سرزمین بگیره. ولی وقتی این کار انجام نمیشه شما به راحتی متوجه میشید، چون زمان هم طولانی هست، بیش از 30 سال از اون حکومت داره از حاکمیت جمهوری اسلامی میگذره. این بحث نیست که بگیم حالا مثلا 1 سال هست یا 2 سال یا یک مدت کوتاهی و در این فرصت زمان برای انجام اون اقدامات در اختیار نیست. نه اینطوری نیست، زمان زیادی هم سپری شده و شما فقط خرابی میبینید به بار آمده. بنابراین یعنی در ماهیتش نیست که این کارا رو بکنه. نه اصلا این حکومت
دقیقا ماهیتی که داره ماهیتی هست که سرمایه‌داری، و برای اینکه کسب سود بکنه تمام منابعی که در اختیارش فعلا قرار گرفته رو به صورت غارتگرانه، این یک استفاده عادی همین سوء استفاده است، یک غارت، این به این نحو باهاش برخورد میکنه و شما میبینید که آنچه که به قول معروف به وجود آمده، پدید آمده و به جای مونده، واقعا یک ویرانه هست. این من هم دقیقا میخواستم به همین جا برسم که شما با توجه به این عملکردها میتونید که خصلت اون حکومت، خصلت اون رژیم رو متوجه بشید که هیچ ارزشی برای سرزمین و مردم قائل نیست و صرفا به این فکر هست که از این زمانی که در حکومت هست و این اختیارات رو داره حد اکثر سوء استفاده رو بکنه. بله، با توجه به این صحبت ها که شد، بر صورت در جنگل های شمال اونجوری که شما حتما در جریان هستید و تحقیقات زیادی هم شده و در اخبار و گزارشات هم گاهن این ور اون ور آدم میتونه ببینه، خرابی های زیادی وارد اومده و جنگل های شمال آسیب شدیدی رو دیده و بخصوص با توجه به اطلاعاتی که از در این زمینه سپاه پاسداران در این زمینه یک سری سرمایه گذاری هایی هم کردن در این زمینه. در این زمینه شما چه اطلاعاتی رو دارید برای بینندگان ما؟ بله، ببینید اصلا هم برداشت چوبینی جنگل ها در طول این حکومت جمهوری اسلامی از طرق مختلف و راه های مختلفی مورد تخریب قرار گرفته. از جمله اینها من حالا یه چند مورد رو کلی رو اشاره میکنم، مهمتر رو، که مثلا چرای دام هست در جنگل، این خودش یک بحثی هست، و جاده سازی هست، تغییر کاربری اراضی جنگلی هست به مسکونی و تفریحی، تغییر کاربری اراضی جنگلی هست به باغات و کشتزارهایی که به قول معروف زراعت داشت انجام میشه. به خصوص از دهه 70 به این طرف شما انتقال خطوط گاز و نفت رو دارید و همین ها در مسیر چون طولانی صورت میگیره. باز در اونجا البته سوء استفاده هایی شده، من اگر وقت باشه یک توضیح کوتاه میدم. اینها رو شما در کنار هم که میذارید، به اضافه این که اون برداشت چوبی که به شما گفتم، اینها مجموعه برداشت دو برابر و سه برابر بسیار بیش از اینها. بله، شما در صحبت خودتون اشاره کردید که سپاه پاسداران دخیل هست، سپاه پاسداران هست و بعضی از بنیادها مثل آستان قدس رضوی، اینها هم هستن، برای خودشون وابستگان رژیم هستن. شما اگر به ذهن داشته باشید میدونید که آقای عباس پاریزدار یک زمانی چند سال پیش آمد رفت در دانشگاه همدان یه سخنرانی کرد که درباره نقش روحانیون عالی رتبه رژیم جمهوری اسلامی در مفاسد اقتصادی، و اونجا یه توضیحاتی داد در این مورد بحث جنگل و غارت چوب هم اشاره کرده بود که آیت الله یزدی که رئیس قوه قضاییه بود، برداشته بود نوشته بود به وزیر فروزش، اون موقع وزیر جهاد سازندگی بود، جنگل ها و اینها هم زیر مجموعه سازمان جنگل ها و مراتع هم زیر مجموعه جهاد سازندگی بود، نوشته بود که این حمید ما بیکار است، شما یه ترتیب اتخاذ کنید که این بتونه که از این چوب های جنگل های شمال در جهت صادرات استفاده کنه. یعنی ببینید این دید، یعنی که این ملک شخصی منه، متعلق به منه و من حق هر گونه دخل و تصرفی در این رو دارم. و اونجا خب برخورد های پیش آمده بود که پاریزدار هم اشاره کرده بود در همون گفتگویی که داشت، در اون سخنرانی که داشت اشاره کرده بود که به حسرت کار به جای رسید که یک سری زیادی از مردمی رو که به اندازه نیاز حد چند تا دونه هیزم برداشت کرده بودن رو زندانی کردن، دستگیر کردن و اونجا
سرصدایی شده بود که چطور وقتی که ما یه حد بسیار کمی مثل این مورد رو برداشت میکنیم چنین برخوردی با ما میشه، ولی وقتی آقای حمید یزدی که میاد و در سطح خیلی کلان داره این جنگل ها رو پاکتراشی میکنه از کف و اون چوب ها رو میبره، باش برخوردی صورت نمیگیرن که یک پرونده تشکیل شده بود. و اون البته یه اشاره خوبی هم بود که یعنی مسائل زیادی هست، پرونده های زیادی هست و بسیاری از مسائل ثبت نمیشه، بسیاری از اونایی که ثبت میشن تازه اینها علنی نمیشه، منعکس نمیشه و شما در جای جای این غارت ها میتونید نقش عوامل مختلف وابسته به رژیم مثل سپاه پاسداران و یا اینهایی که توی دستگاه مثل قوه قضایی یا قوه اجرایی بودن رو ببینید که این این واقعیت هست که این تخریبی که صورت می گرفته یک تخریب سازمان یافته است. یعنی اینطور نیست که شما فکر کنید که مثلا یه تعدادی از روستاییانی که در نزدیک منطقه جنگلی زندگی می کردن اینها آمدن و این کار رو انجام دادن. شما یه اشاره خوبی کردید، اگه اجازه بدید من یه توضیح هم اینجا بدم. بله بله. که بسیاری از نوشته هایی که در مثلا دستگاه های مربوطه رژیم منتشر میشه و یا خبرگزاری ها جای دیگری که رژیم اونها رو هدایت میکنه، شما این خط رو میبینید که همیشه سعی میشه وانمود بکنن که مردم در تخریب منابع طبیعی نقش عمده دارن. از جمله چیزهایی که گفته میشه اونجا این هست که به هر صورت میبایستی که برای جلوگیری از تخریب منابع طبیعی مثلا جنگل ها بیاییم و این جوامع محلی رو هم ما آگاه بکنیم یا آموزش بدیم که تخریب جنگل ها این مضرات داره اینها، در صورتی که واقعیت این هست که جوامع محلی این تأثیر رو در این حد نداشتن و اینها همه ناشی از اقداماتی هست که شرکت های بهره برداری جنگلی که رژیم در طول سالیان مختلف به خصوص این 20-21 سال اخیر را انداخته اونها به بار آوردن، ناشی از این هست. و من یک خاطری هم بگم اگر که شما مایل باشید، که من یک زمانی در حدود شاید 18 سال 19 سال پیش اون موقع ها نتایج یک تحقیقی رو می دیدم که در مازندران، حالا من اسم منطقه رو نمیارم، صورت گرفته بود. در یک منطقه رفته بودم و برای همین که به دستشون بیاد که چه شرایطی وجود داره، چه عواملی واسه تخریب شده و نظر جوامع محلی و روستایی ها چی هست، پرسشنامه‌هایی رو طرح کرده بودن، تعداد سوالات در اونها گنجونده بودن و اینها رو برده بودن در روستاهای پخش کرده بودند و البته در هر روستا یک تعدادی رو در نظر گرفته بودن و اونها رو جمع آوری کرده بودن. من تعدادی از این پرسشنامه هایی که تکمیل شده بود رو میدیدم. بعد از این همه سال یکی از اینها کاملا در ذهن من باقی مونده که یک دختر خانومی بود 16 سال اگر اشتباه نکنم، ایشون پاسخ داده بود به این پرسش ها. یکی از پرسش ها این بود که به نظر شما عامل تخریب جنگل ها در ایران چیه یا کیه؟ و پرسشی بعد از این مطرح می شد که خب با این عامل چه باید کرد؟ اون دختر خانم با اینکه در سن نوجوانی هم بود، به هر صورت کسانی که در اونجا زندگی می کنن در مناطق جنگلی و اینها خودشون در اون محیط رشد می کنند و پرورش پیدا می کنند، اهمیت جنگل رو احساس می کنند، می دونن زندگیشون وابسته به این جنگل هست، همونطور که شما گفتون بحثای فواید زیست محیطی و غیره. این دختر خانم گفته بود که عامل نابودی جنگل ها در ایران هاشمی رفسنجانیه. حالا هاشمی رفسنجانی رئیس جمهور بود اون دیگه، اون دوره برو برو ایشون بود. بعد سال بعدی این بود که خب با این عامل باید چیکار کرد؟ ایشون گفته بود که باید بیان تو این روستای ما این دار بزنن. این خیلی جالبه، ببینید نشون میده که جوامع محلی خودشون به اهمیت جنگل آگاه هستن، حتی کسی در این سن و سال، و عواملشو حتی میشناسن و بهش هم برخورد میکنن، برخورد جدی هم دارن به این مسئله. عواملش رو
به راحتی میشناسن و معرفی میکنن و این شهامت رو داره میسته معرفی میکنه و انقدر این جنگل در نظر ایشون با اهمیت با ارزشه، مجازات کسی که این جنگل رو از بین میبره و نابود میکنه به دار آویختنشه. یعنی شما وقتی که اینها رو میبینید در مجموع، چون اینها واقعیات دیگه، چیزهایی هست که واقعیته. خب حالا این واقعیت ها جمهوری اسلامی از جمله همین پرسشنامه ها رو نتایج رو نمیاد منعکس بکنه. دقیقاً اون آنچه رو که خودش کنه رو میسازه و منتشر میکنه. من حتی در بعضی از سایت هایی که در خارج از کشور هم بودن گاهی دیدم که اشاره به این داشتن که مثلا آموزش جواب محلی خیلی مهم است در جلوگیری از نابودی جنگل ها. این حتمیه و کاملا درسته این صحبت، ولی شما وقتی که جوامع محلی را آموزش بدید، به فرض اینکه این جوامع به اهمیت جنگل، به اهمیت حفاظت جنگل آگاهی نداشته باشن، به فرض این آموزش هم شما صورت بدید، این اقدام را انجام بدید، وقتی که در مقابل شما یک حکومتی وجود داره که با تمام قدرت در مقابل هر گونه اقدام اصلاحی میسته و اقداماتش هم نابودگرانه هست، این به جایی میرسه مگر اینکه این حکومت نباشه. یعنی این تا جایی که هست برای اینکه خودش هم میدونه که یک حکومتی برخواسته از اراده مردم نیست و مورد پذیرش مردم نیست، قاطبه مردم، اکثریت مردم این حکومت رو نمیخوان، فقط همون گروه اندکی که منافعی دارن در وجود این حکومت به اینها وابسته هستن، به هر صورت این حکومت سعی میکنه از این زمانی که هست حد اکثر سوء استفاده رو بکنه، از جمله از بین بردن منابع طبیعی، در تبدیل این به زمین هایی که تغییر کاربری وقتی پیدا میکنه، کاربری توریستی یا مسکونی پیدا میکنه. شما میبینید که همون اشاره که شما کردید، نیروهای سپاه پاسداران بسیاری از جاها اینها آمدن یه اراضی جنگلی رو تصرف کردن، زمین، این زمین رو کلن خالی از درخت کردن، این رو به قطعاتی تبدیل کردن و فروختن. یه چیزی هست که همونطور که شما اشاره کردید به دفعات هم اتفاق افتاده. چه تأثیری داشته تو اکولوژی و سیستم آب و هوا در منطقه تو این سالهای اخیر؟ اینم یه اشاره داشته باشید بد نیست. ببینید وقتی که شما در یک منطقه زندگی میکنید، برای سالم زندگی کردن نیازمند یک حد اقلهایی هستید. بایستی که میزان آلودگی های که در هوا وجود داره، گرد و خاک و یا آلودگی صوتی و یا آلودگی آب، اینها از یه حد معینی فراتر نره. در غیر این صورت اون مسائل و مشکلاتی که اون شرایط تحمیل میکنه به آب و خاک و هوا بر روی سلامتی شما هم تأثیر میذاره. الان من یه اشاره دیگه بکنم که بعد از انقلاب یک چیزی که خیلی رایج شد، مرسوم شد، حکومت جمهوری اسلامی این رو داره انجام میده، دفن زباله در جنگل هاست. این یک چیز خیلی رایجی است که الان آمدن یه چیزی هولوخوش برابرد شده که فقط در جنگل های شما یه چیزی هولوخوش مثلا 50 منطقه اینها میان و حالا شهرداری ها یا بخشداری ها زباله هایی رو که گردآوری میکنند، جمع آوری میکنند، رو میبرند در یک منطقه جنگلی دفن میکنن. در حال حاضر حتی مواد سمی هم داره، بله. مواد بیمارستانی و بهداشتی هست که دقیقا. خیلی تأثیراتش آبهای زیرزمینی و بله. دقیقا حرفشون. ببینید الان در حال حاضر برآورد شده که این 50 نقطه 300 هکتار مساحت داره، اما یک واقعیتی هست که همونطور که مثلا در مازندران به خصوص حالا در شهر ساری مثلا این اتفاق بارها افتاد، یا در بابل که
وقتی که در زباله های منطقه شهری رو جمع آوری می کردن، منتقل می کردن که در یک منطقه جنگلی دفن بکنن، چون به هر صورت یک منطقه رو وقتی واسه این در نظر می گیرند و حالا برابر شد مثلا روزی این 50 تا منطقه روزی 3000 تن زباله درش دفن میشه، اینها ضد عفونی هم که نمیشن. به همین صورتی که اینا رو میریزن حد اکثر با اون وسایل خاکریزی اینها مثل لودر اینها یک خاکی حالا مثلا روی اینها ریخته بشه. همون چیزی که شما اشاره کردید، این بو و این عفونتی که در هوا پراکنده میشه به هر صورت اعتراض هایی رو برای مناطق مسکونی مثلا روستاهایی که اطراف هستن به وجود میاره. من یادم هست که مثلا در اواخر دهه 70 من اگر شما نکنم سال 78 بود فکر میکنم که در بابل همین مسئله به وجود آمده بود که در یکی از اون روستاها این زباله ها رو میبردن و دفن میکردن که این مردم به حسادت معترض شدند و بعد شکایت کردند که این نباید ادامه پیدا بکنه که سلامت ما و افرادی که در اینجا زندگی میکنن به خطر میفته. به هر صورت کار به زد و خورد کشید و در مقابل یک اعتراض مسالمت آمیزی که روستایی ها داشتن، خب نیروی زیر حقانیت هم داشتن، حق هم داشتن، بله، این حق یک انسانه که من در این کشور همون جور که خودم دارم رعایت میکنم همونطوری هم در مورد من حق من هم رعایت بشه برای سالم زندگی کردن. و آمده بودن نیروهای ضد شورش آورده بودن که من خودم اینها رو دیده بودم که از داخل شهر رد می شدم و بعد دیدم که دستگیری های خیلی زیاده اتفاق افتاد که خانواده ها می آمدن دو در به زندان می نشستن برای دیدن عزیزانشون و گرفتن وقت ملاقات و اینها. یعنی می خوام بگم این قضیه کوچیک هم نیست، همین دفن زباله. و بعد از این مدتی که یک سر و صدا هایی به وجود میاد، شرایط دیگه اگر اجازه نده محل‌های دیگری برای دفن زباله انتخاب میشه، این کار در اونجاها صورت میگیره و این تعداد گسترش پیدا میکنه. حالا این اشاره که شما کردید کاملا درست هم هست. متخصصین این رو عنوان کردن که هیچ چیزی هم بدتر از همین پسماندهای زباله نیست که وقتی اینها رو میبرن دفن میکنن، به هر صورت آلودگی هایی که به وجود میاره هم در سطح و هم در زیر زمین خاک رو آلوده میکنه، آب رو آلوده میکنه و این هوا رو آلوده میکنه، باعث به وجود آمدن بیماری هایی میشه، بیماری های مختلف تنفسی، عفونی، انگلی، سرطانی. و اینها به حسرت وقتی مردم رو آلوده کرد، مردم باید هزینه های بسیاری هم برای مداوای اینها اگر قابل مداوا باشه بپردازن. یعنی شما در تمام اینها میبینید که چه ظلمی داره به مردم میشه. این ظلم که در حق این سرزمین و مردم میشه ابعاد خیلی وسیعی داره، ابعاد خیلی باور نکردنی داره و اینها به یک نسل هم محدود نخواهد موند. دقیقاً. یعنی یک سری از اینها هست که منتقل میشه. این رژیم برای موندن خودش، موندگار بودنش معلومه، به هر حیله نیرنگ و کاری متوسل میشه برای ادامه زندگی بله. ننگینش بله. حالا به هر شیوهی بله. که بتونه در محیط زیستش رو خراب کنه، آلوده بکنه، براش مهم نیست، برای اینکه اون فکر میکنه باید حکومتش رو پیش ببره. مهداد عزیز، شما در این کتابی که در رابطه با ویرانی کشاورزی در جمهوری اسلامی بهار 1390 منتشر کردید، اشاره کردید به انگیزه ها و روش های نابود کردن جنگل ها در ایران توسط حکومت جمهوری اسلامی. این انگیزه ها رو شما بر صورت کوتاه بهش اشاره کردید. البته با توجه به تجاربی که شما گفتین در رابطه با جنگل برای مسائل امنیتی و جریانات مسلح که به اصطلاح در مقابل رژیم جمهوری اسلامی موضع می گرفتن و کارهایی می کردن، این بعد می گرده به سالهای 49 هم که بر صورت اون واقع سیاهکل رو هم دیده بودن و از اون تجارب هم می تونستن استفاده کنن که مناطق جنگلی و مناطقی که به اصطلاح این به این شیوه هست برای اونا به یه شیوهی خطر محسوب میشه. بله. در کردستان هم اینطور. ولی به اینم اشاره داشته باشید که شما در کتابتون هم اشاره دارید به این مسئله که
در جنگل های کردستان که مناطق غربی کردستان رو میپوشونه و مناطق مسیر زاگرس رو از درختان بلوط بله پوشیده است و موارد زیادی مشاهده شده و پیش اومده که آتش سوزی هایی در اینجا پیش اومده که آتش سوزی های خیلی وسیع و گسترده بوده و ضرر و زیان زیادی رو به منطقه وارد کرده. در این رابطه شما اگه اطلاعاتی دارید به ما بدید و در این رابطه صحبتی بکنیم. ببینید همونطور که شما اشاره کردید یکی از ویژگی هایی که شاید مثلا در گذشته میشد برای اون منطقه غرب کشور در نظر گرفته و به اون توصیفش کرد داشتن یه جنگل های زیبا بود و اون وجود همون جنگل ها زمین سرسبزی باعث این میشد که به هر صورت آبهای زیادی هم در اون منطقه وجود داشته باشه. الان این نیست، همون که اشاره که شما دارید که اون جنگل های بلوط در همین چند سال اخیر من یادم میاد که برای انتقال من البته به آتش‌سوزی برمیگردم، میخوام یه توضیحی بدم در مورد شرایط اون جنگل ها، برای انتقال گاز از منطقه اصلوی مثلا به شمال و شمال غرب کشور آمدن و یه چیزی حدود 10,000 قطعه مثلا 10,000 اصل درخت رو فقط در عرض مثلا یه چند ساعت اینها رو قطع کردن که یک منطقه رو بیان به قول معروف برای عبور این خطوط لوله‌ای که بایستی که لوله گذاری بشه اینجا رو پاک کنن و به هر صورت همیشه ابعاد خرابی هم بیش از آنچه که هست نیاز هست و در بسیاری از اوقات هم نیاز نیست که اصلا این خرابی ها به بار بیاد، می توانند که با کمی جابجایی این مسیرها این کار رو در مسیر دیگه انجام بدن که منابع طبیعی ما هم آسیبی بهش وارد نشه. و از جمله در اونجا کارشناسا اشاره کرده بودن که با این کار زیستگاه سنجابی که در اون منطقه بلوط‌زارهای زاگرس زندگی میکنه و برای زندگی به این گونه گیاهی وابسته هست صدمه میبینه و از بین میره. میخوام این اشاره رو داشته باشم که جنگل ها که از بین برند همراه خودشون جوامع انسانی و اون جوامع حیوانی رو که تحت حفاظت خودشون دارن و اینها رو پوشش میدن اینها رو هم صدمه میبینن. بله، وقتی که شما کاهش پوشش گیاهی رو در زاگرس دارید، وقتی که این جنگل های انبوه تبدیل شده به جنگل هایی که با پوشش کم، بعد میبینید که شما به عنوان مثال در بعضی از دامنهای زاگرس که زمانی با حفر یک چاه در 6 متری به آب میرسیدن در 30 سال پیش امروزه در 60 متری به آب میرسن. اینها به هر حال عوارضی هست که به وجود میاد و خیلی از جابجایی همش از اینه، عوارضش همین چیزه. بله، عوارضش شما میبینه که جابجایی هایی صورت میگیره، جواب انسانی ناچار از جابجایی جغرافیایی میشن چون چاره ای ندارن. به هر صورت اگر که جنگل به طور کارشناسانه و فنی مورد بهره برداری قرار بگیره میتونه که وقتی که اون تولید چوب رو به طور متعادل داره برای یک تعداد ایجاد اشتغال هم بشه در صنایع مستقیم و غیر مستقیمش، چون به صورت مستقیم یه تعدادی که اونجا دارن فعالیت میکنن و وقتی چوب برداشت شد تعداد زیادی مواد از این و کالاهایی از این ساخته میشه. بنابراین ما اگه که یک دید تنگ نظرانه و محدود نداشته باشیم، اینجوری فرصت طلبی نباشه که بخوایم در زمان کوتاه اینا رو نابود کنیم، میتونیم که بسیاری از فاکتورها مثل اون اشتغال زایی مناسب رو هم داشته باشیم. در مورد آتش سوزی هایی که شما اشاره کردید، من اعتقادم بر این هست که بسیاری از این آتش سوزی هایی که صورت میگیره عمدی هست، یعنی از طرف عوامل رژیم صورت میگیره، که باز همون دوتا عاملی که من به ذهن من این دوتا عامل برای جمهوری اسلامی از اهمیت برخوردار هست که اقتصادی و امنیتی، در این کار هم نقش داره. شما در نظر بگیرید طبق آماری که خود دستگاه های دولتی ارائه کردن در حول و حوش
از انتهای دهه 70 1370 79 تقریبا تا انتهای دهه 80 89 سالانه 1000 مورد آتش سوزی در جنگل ها به وقوع پیوسته. منظورتون در غرب کشوره؟ در کل کشور. بخش زیادش هم در غرب کشور صورت میگیره. ببینید اگر که این کار، این شرایط برای یکی دو سال در یک جایی به وجود می آمد که این حکومت دلسوز سرزمین و مردم بود، حتی اگر از قبل هم برای این موارد چاره اندیشی نکرده بود و برنامه ای نداشت، بلافاصله یک برنامه ای رو کارشناسی با استفاده از کارشناسان علاقمند و دلسوز تهیه می کرد، پیش بینی می کرد که برای جلوگیری از این شرایط آتش سوزی ها چه منابع و امکانات نیاز هست، اونها رو برآورده میکرد که دیگه برای مدت 10-11 سال که البته همچنان ادامه داره این چیزهایی که این آماری که دارن، من تو آمار در اون دوره 10 ساله آمار گرفتم که یه چیز هول هوش 1000 مورد در هر سال بوده رو عنوان کردم. شما میبینید که بعد از این همه سال هنوز یک هلیکوپتر سازمان جنگل ها و مناطق آبخیزداری کشور، یک هلیکوپتری که مخصوص اطفاء حریق باشه اختیار نداره. ولی میلیارد میلیارد به هزینه خرج های گروه های امنیتی و اسلحه و تسلیحات میکنه برای سرکوب مردم. برای مردم. شما در نظر بگیرید به عنوان مثال وقتی که در جنگل های گلستان آتش سوزی شده که عکس هاش هم منتشر شده، آمدن به جهت اینکه نیرو کافی نبوده، آمدن خب از نیروهایی که مثل کسانی که در ارتش سرباز ها استفاده کردن و با استفاده از گالون های 20 لیتری که برای انتقال سوخت عموما استفاده میشین برای این موارد طراحی شده، آمدن آبها رو دست به دست میرسوندن به اون منطقه‌ای که، یعنی اینها رو شما هر جای دنیا عنوان بکنید خنده آوره یعنی یه تیره تنظیم بر و درد آور. من همینو میخواستم بگم. من یک مقاله نوشته بودم در اونجا به این اشاره کردم که حالا البته باز به موضوع آتش برمیگردم و از این دور نمیشم چون این هم در ارتباط با همون هست، میخوام بگم که در اونجا اشاره کردم که برای هر منطقه‌ای که میخوان حفاظت بکنن، مناطق جنگلی در دنیا، یک چیزی در نظر میگیرن که در حدود 2000 هکتار یک نیروی حفاظتی، یک نیروی نگاهبان اون مسئله وجود داشته باشه، یعنی همیشگی بسیار همیشگی حفاظت باشه. یعنی اصلا اینطوری نیست. اینها برای اینکه اگر یک وقتی یک موردی اتفاق افتاد این نیرو باشه، ضمن اینکه این نیرو تجهیز باشه به اون دانش فنی که بدونین در این جور مواقع چه باید بکنه و اون دستگاه تجهیز شده باشه به امکانات به مثلا اتومبیل ها و یا هلیکوپتر هایی که نیازمند هست. شما در نظر بگید در کشور ما برای هر 68 هزار هکتار یک نیروی حفاظتی ما داریم. 68 هزار هکتار. شما فاصله ها رو ببینید، کل نیروی حفاظت، یگانه حفاظتی که سازمان جنگل ها و مناطق کشور داره، کل تعداد نیروی ثابتی که داره برای اون یگان حفاظت خودش که حالا مسائل مختلفی هست که بایسته که در جنگل رسیدگی بشه، فقط آتش سوزی که نیست که مسائل مختلفی هست، 2200 نفر هست. در صورتی که من در اون مقالم نوشته بودم که تعداد پرسنلی که مسئول محافظت از خامنه ای هستن 12,000 نفر برآورد کردن. سپاه ولی امر که مسئول نگهداری از خامنه ای هستن که مسئول مختلف رو پوشش میدن، 12,000 نفر. یعنی شما ببین برای یک نفر که سعیش هم به تنش نمیارزه و مسئول عامل تمام سرکوب ها و ضرب و شتم مردم هم هست، این همه نیرو، اون همه نیرو حفاظت ولی برای اینجا وقتی که با اون مسئولین صحبت میشه میگن ما نیرو نداریم، امکانات نداریم، پول نداریم، بودجه ای که لازم باشه برای این کار نداریم. اینا از جمله یه آتش سوزی شده بود مثلا در سال 90، یک
مطلب کوتاهی انتقادی هم نوشته شده بود، روابط عمومی وزارت جهاد کشاورزی پاسخ داده بود. پاسخشون چی بود؟ اونجا نوشته بودن که مثلا وزیر حتی یه تلفن هم نزده به این نیروهای تحت امرش در استانها، در سازمان جنگل ها و مراتع، چون برسد اونها داره ادارات کل منابع طبیعی هستن دیگه، اونجا ببینه چه وضعیتی مثلا برقراره. یعنی براشون اصلا مهم نیست؟ مهم نیست. اونها اونجا نوشته بودن که مثلا وزیر از طریق استاندار در جریان این مسائل هست، حالا اونها رو که کسی نیست تایید بکنه. بعد نکته که من میخواستم اشاره کنم که نوشته بود که وزیر نامه نوشته برای مثلا دستگاه های نظامی که شما یا اگر میشه یه اقدامی انجام بدید یا در اختیار ما هلیکوپتر رو به صورت اجاره اینها قرار بدید. در صورتی که این اقدامی که بعد از آتش سوزی و بعد از خاموش شدن آتش انجام میشه یک حرکت نمایشی هست. اگر واقعا قرار بود کاری انجام بشه، شما قبل از این که اون آتش بیاد علاج واقعات قبل از وقوع میکنید، قبل از وقوع باید کرد، شما میبایستی که اینها رو قبل از اون داشته باشید. ضمن این که در بسیاری از این موارد که یه اتفاقی برای جنگل ها پیش میاد، همونطور که گفتم آمدانه هست، به عمد آتیش میزنن، حالا یا که یک منطقه جنگلی رو از بین ببرن برای مقاصد امنیتی، یا اینکه شما میبینید که میخوان یک زمینی رو تصرف بکنن برای تغییر کاربری به پروژه هایی که دارن، آگاهانه این سناریو ها رو براش میسازن، آگاهانه این کار میکنن. بله، در بسیاری از همین فرو نشاندن آتش هم باز شما میبینید که مردم همکاری میکنن، یعنی جوام محلی براشون مسئله است. بله، مشغله شونه، اونها دلشون به درد میاد، بله دلشون به درد میاد، با دلسوزی میان مشارکت میکنن و کمک میکنن در خاموش کردن آتش. یعنی برخلاف اون چیزی که من باز تکرار میکنم، برخلاف اون چیزی که حکومت سعی میکنه وانمود بکنه، مقصر اصلی خودش هست، حکومت جمهوری اسلامی هست، ارگان ها و دستگاه های مختلف در نابودی این جنگل ها هستن و اتفاقا مردم نقش عمده‌ای دارند حتی در همین شرایط در حفاظت و جلوگیری نقش مثبتی رو بر صورت بله تخریب که اون لااقل اون شدت اون چیز. چون بحث شما ببینید به عنوان مثال در قانونی که خود جمهوری اسلامی هم تدوین کرده برای منابع طبیعی، چند تا نکته رو مثل حفظ و احیا و اصلاح و بهره برداری و چهار پنج تا مورد هست که اینها رو گنجونده که در ارتباط با منابع طبیعی به عنوان مثال همین جنگل ها باید این کارها انجام بشه، حفظ بشه، اصلاح بشه، احیا بشه، اینه. اما و بهره برداری هم هست، اما حکومت تنها کاری که انجام میده همون بهره برداری داره انجام میده، اونم بهره برداری بی رویه و نابودگرانه و غیر بله. انسانی و بله طمع گری. بر صورت دقیقا اینجوریه، عامل اصلی جمهوری اسلامی رژیم و سیستمی که براش هیچی مهم نیست، نه مصلحت مردم، نه مصلحت محیط زیست، نه به این که اهمیت داده بشه. طبیعیه در کل هم اصلا سیستم سرمایه داری اصلا کلن یه سیستمیه که در نابودی محیط زیست به شیوه مختلف میکوشه. تأثیرات کارخونه ها، مسائل به صلاح سمی و سمومی که به زمین برمیگرده و برداشته بیرویه از این جریانات، ولی در رژیم جمهوری اسلامی این مسائل خیلی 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 بالا و بیرویه و اصلا ارزش هیچی در جایگاه خودش نمونده. من سوال خاصی در این رابطه ندارم، اگه شما صحبت خاصی در این رابطه فکر میکنید مونده باشه و در رابطه لازم باشه من مایلم که بشنوید. خواهش می‌کنم. من در ارتباط با این جنگل‌ها، چون شما با اون بحث آتش‌سوزی هم یک اشاره‌ای داشتید، یک اشاره‌ای می‌خواستم بکنم به این که این جنگل ابر که در منطقه شاهرود هست و خب داره ویژگی‌های کم نظیری هم هست، چند سال پیش دچار یک آتش‌سوزی شده بود. البته بسیاری از این آتش‌سوزی‌ها مشکوک هست که همونطور که الان هم بررسی کردیم با هم دیگه، و من یک مطلبی میخوندم در یه جای یک
گزارشی بود حتی غیر رسمی، چون گزارش رسمی که حکومت میده همه رو به نفع خودش جمع بندی میکنه. و اونجا نوشته بودن که از عکس هایی هم بود که در جنگل ابر آتش مثلا به وجود آمد، باز کماکم مانند سایر موارد اون امکانات و تجهیزات و نیروی مورد نیاز برای نشوندن آتش وجود نداشت و بیشتر مردم بودن که آمدن و فعالین زیست محیطی و انجیوها که این تشکلهای غیر دولتی اینها آمدن و کمک کردن. و جالب اینجا بود که اونجا در گزارش نمیشه بود که کسی رفته بود و به این افرادی که از طرف دستگاه های دولتی آمده بودن، منابع طبیعی و محیط زیست و اینها، به اینا گفته بود که خب مثلا شما چی میکنید الان، این شرایط به این صورت است و آتش داره میاد، ما لااقل تا جایی که میشه، چون داشتن بر میگشتن، فعالیت خودمون رو بکنیم آنچه که از دستمون بر میاد. اونها گفته بودن که این شدت آتش خیلی زیاد و از دست ما هم کاری بر نمیاد و ما داریم بر میگردیم ولش کنیم. بله، یعنی شما عدم مسئولیت پذیری رو به راحتی در مسئولین میبینید. این البته شامل حال همه نیروها، یعنی اونهایی که در بدنه این دستگاه هستن نمیشه. بسیاری از اونهایی که در رده های پایین هستن و توی بدنه هستن دستوز هم هستن، ولی مهم اون جاهایی که تصمیم گیری رو انجام میده و اون مکانیزم های لازم رو میتونه که طراحی و اجرا بکنه. وقتی که شما در جای تصمیم گیری نشستید و بودجه رو به اندازه لازم تخصیص نمیدید، اون کسی که در پایین هست جزو نیروهای این مجموعه، حتی اگر که این تمایل رو هم داشته باشه، نمیتونه که هیچ اقدامی برای اون مسائلی که پیش میاد انجام بده. یه نکته دیگه که من به ذهنم آمد که این رو هم بگم که بعضی ها چون در مواردی که اشاره کردیم که جنگل رو از بین میبره، جاده سازی هم هست، عبور جاده از مناطق جنگلی از داخل جنگل ها آسیب خیلی زیادی به جنگل میرسونه، چون که همیشه مشاهده شده وقتی که این جاده آمده، خیلی هم معمولا جاده ها رو عریض و طویل میسازن و این جاده به دنبال خودش تغییر کاربری ها رو آورده که به خصوص در مناطقی که بالا دست این جاده واقع میشن و ویلا سازی میشه و غیر اون مجتمع های تفریحی و گردشگری ها. و غیر از اون خود همین جاده هم محیط زیست این جانورانی که در این جنگل هستن رو تکه پاره میکنه، به هم میزنه دیگه، به هم میزنه. به هر صورت جانوران در جستجوی پناهگاه، در جستجوی آب، در جستجوی غذا نیازمند حرکت هستن، حرکت میکنن. وقتی که میان از این جاده عبور بکنن، به کرات دیده شده، دفعات مشاهده شده که بعد از بین میان، دلو ماشین میافتن این ور اون ور، به خصوص که اون جاده های جنگلی هم غیر فنی اکثرا طراحی میشن و اجرا میشن، اون شرایط لازم برای عبور از اینها مثل این چیزی که شما در این کشورهای پیش رفته میبینید وجود نداره. این رو میخواستم اشاره بکنم که این رو ما خیلی ساده بهش نگاه نکنیم که بگیم حالا مثلا یه جای یه جنگلی مثلا هست، اگر که ما بیاییم و یه جاده رو رد بکنیم از اینجا فلان فایده رو داره و عوارضی هم نداره. چرا؟ عوارض بسیار، عوارضش بیشتره از خاصیتش و بسیار هم بیشتره. نکاتی رو که توضیح دادیم، این یکی دوتا موردی هم که بهش اضافه کردم، علاوه بر اونها این هم اتفاق میفته. من متشکرم از شما مهرداد عزیز، امیدواریم که تونسته باشیم با این اطلاعاتی که شما به بینندگان ما دادید این برنامه مورد پسند همگی واقع شده باشه. تشکر میکنم از شرکتتون در این برنامه، از شما بینندگان عزیز تلویزیون کمال هم سپاسگزارم که تا این لحظه بیننده این برنامه بودید. ما سعی خواهیم کرد در این رابطه با مهرداد مهرپور محمدی عزیز در رابطه با مسائل مختلف دیگری که اگر پیش اومد حتما تماس بگیریم و
اطلاعات زیادی در این زمینه، در زمینه مسائل کشاورزی، محیط زیست دارن، ازش استفاده بکنیم و در برنامه بعد از ایشون، از وجودشون استفاده کنیم. من متشکرم از شما که بیننده برنامه ما بودید و از شما هم تشکر میکنم که این برنامه ما رو سپاسگزارم از اینکه شما و همکارانتون در تلویزیون کمال برای آگاه سازی مردم و بیشتر دونستن مردم چنین اوقاتی رو در نظر میگیرید، در برنامه خودتون لحاظ میکنید. متشکرم. خواهش موفق باشید.